بسم الله الرحمن الرحیم. امروز میخوایم برای شما آموزش بدهیم که چگونه میتونید یک پرنتر در کامپیوترتان نصب بکنید در صورتی که استابش موجود نباشه یا مسیدیش نداشته باشه. اول تر از همه باید مدل پرنترتان مشاهده بکنید که چی است. طوری که در این تصویر میبینید که ما یک عکس از پرنتر خود گرفتیم. پرنتر رنگ اپسون L382 است. پس میریم اولا گوگل باز میکنیم، باید به اینترنت کانکت یا وصل باشیم. گوگل کروم باز میکنیم. بعدا میتونیم میشه کنیم در خود گوگل سرچ بکنیم www.google.com یا در این قسمت تیار بر ما گوگل هست اتومات وجود داره. در اینجا نشته میکنیم دانلود اپسون L382. ببینید در این قسمت اپسون L382 درایور and software downloads اپسون L382 سپورت است و به شکل چندین ساخته دیگه. خب ما اولا می آدرس اولی یا سایت اولی را باز میکنیم که درایور.epson.com است، چون سایت اصلیش است مربوط خود اپسون میشه و در این قسمت بر ما میگه که کدام سیستم عامله باید در کامپیوتر ما نصب باشه تا این پرنتر ها نصب شه. ویندوز 11 است 64 بیت باشه، اگر 10 باشه 32 بیت 64 بیت مشکل نداره. ویندوز 8 شریک 32 64 و بالاخره 8 و 7 و وستا و اکسپی سپورت میکنه. در این قسمت ببین مشاهده بکنید نشسته است اپسون L382 پرنتر درایور ویندوز 8 و 7 وستا و اکسپی 32 بیتش است و در این قسمت هم 64 بیتش. ما کدامش باید نصب بکنیم دانلود بکنیم؟ اولا میریم در روی صفحه دسکتاپ بالای دست پی سی راست کلیک پروپرتیز میکنیم. بالا پروپرتیز کلیک کردیم. در اینجا مشاهده میکنیم که سیستم عامله که نصب کردیم چند بیت است. در این قسمت ببینید سیستم تایپ ما 64 بیت است. اگر 32 بیت باشه 32 بیت دانلود میکنیم. اگر سیستم عامل ویندوز ما یعنی 64 بیت باشه، سیستم عامل یا ویندوزی که در کامپیوتر نصب کردیم 64 بیت باشه، در صورت 64 بیت دانلود میکنیم. پس ویندوزی که ما نصب کردیم ویندوز 10 64 بیت است. در این قسمت هم ما اونمو گزینه دوم که برای ویندوز 11 10 8.1 8 7 وستا و ایکس پی 64 بیت است، یعنی میره دانلود میکنم. وزنش هم چقدر 39.72 MB. بالای دانلود کلیک کردیم میبینید اینجا دانلود شده شد. در قسمت پایین ببینید فعلا دانلود شده است. 14 چند MB دانلود شده. بسیار با اکثرات بالا در حال دانلود است. طوری که مشاهده میکنید تقریبا نزدیک است تکمیل شده دانلود. اینترنت که استفاده میکنیم اینترنت روشن است، سرعت فوق العاده داره، 4G است. ما میبینیم که حتی تا نزدیکای 8 MB هم یگان سرعت دانلودش میرسه. میبینید در اینجا 4 MB بالاتر است، این حدود 6 MB هم در فی سکند دانلود کرده. فعلا ببینید 1.5 MB دانلود کرده است. سرعت فوق العاده داره. ما میبینیم که مدت بسیار کم کاملا فایل ما دانلود شد. حالا میریم به فولدر دانلود. خب طوری که مشاهده میکنین سافت ما دانلود شده، بالاش راست کلیک میکنیم و بعدا بالای رن ادمنستراتور کلیک و در این قسمت هم میگیم یس برای نصب شوه و بالای استارت کلیک میکنیم و جریان نصبش آغاز میشه. در این قسمت برای ما نشان میده که پرنتر مدل پرنتر ما چی است، اپسون L382 سریز و اوکی میکنیم. خب زبانش چی باشه؟ زبانی که نصب میشه تغییرش بده، میگیم نه انگلیسی درست. خب کیبل پرنتر هم وصل میکنیم و پرنتر هم روشن میکنیم. گزینه اگری تیک مارک میکنیم. بله ما موافق هستم با تمام شرایطی که البته نصب پرنتر داره و بعدا اوکی میکنیم. میگه نصب پرنتر به صورت کامل تکمیل شد، یعنی موفقانه پرنتر را نصب کردیم. اوکی میکنیم. حالا میریم مشاهده میکنیم که پرنتر موقع نصب شده یا نشده. پس به خاطر چکش میریم به استارت، کنترل پنل نشته میکنیم. در این قسمت ببینید دیوایزن پرنتر ظاهر میشه، بالاش کلیک میکنیم و در این قسمت مشاهده میکنیم که اپسون L382 سریز نصب شده، یعنی هم پرنتر که ما گفتیم نصب شده. میتونیم این در برنامه ورد هم چک کنیم که در قسمتی که پرنت میگیم نام پرنتر ظاهر میشه یا نه. برنامه ورد باز میکنیم از استارت، یک صفحه جدید ایجاد میکنیم، یک فایل جدید و یک تکست تایپ میکنیم.
انتر میکنیم و در زیرش هم متن اتومات درج میکنیم. میتونیم کمی نوع ما رو برجسته‌تر بسازیم، بزرگتر بسازیم، رنگش میسازیم. مای پرنتر از اینستال اپسون L382 تاریخ رو ذکر کنیم. میریم به کنترل پی پرنت و از قسمت پرنتر ببینید نام پرنتر حالا اینجا ظاهر شد، اپسون L382. و زمانی که بالا پرنت کلیک کنیم همین صفحه ما چاپ میشه. و فعلا طوری که مشاهده میکنین ورق تایپ شده ما در حال چاپ شدن است. داستان پرنتر اپسون L382. فعلا طوری که مشاهده میکنین ورق تایپ شده ما در حال چاپ شدن توسط پرنتر L382 است. پرنتری که جدا نصب کردیم و بالاخره ورق ما چاپ شد. طوری که مشاهده میکنین این ورقه چاپ شده ما است. میتونه سافت های مختلفی که دانلود بکنیم با طریقه های مختلف نصب شوند. ما یک سافت دیگه است که قبلا دانلود کردیم. امی سافت است اپسون L382 سریز، اما با کم تفاوت نصب میشه. صرف مراحل نصبش تفاوت میکنه. در او راهنمایی های وجود دارد در جریان نصب کردن. پس این طریقه نصب هم برای شما آموزش میتم. این هم طریقه دوم نصب کردن سافت دیگری چی اپسون L382 و میشه به شکل سافت دیگه که دانلود میکنیم با طریقه های متفاوت تر دانلود شود. پس این طریقه نصب هم تا آخر مشاهده بکنید. طوری که مشاهده میکنین فولدر سافت پرنتر وجود داره. قبلا ما رو دانلود کرده بودیم. اشته از پرنتر L382. ببین در قسمت استپش است، بالاش راست کلیک میکنیم. بعدا بالای رن ادمنستراتور کلیک میکنیم. بعدا گزینه I agree by the contract of the license agreement رو تک مارک کرده. next میگیم و next در این قسمت در اینجا میبینید که بر ما راهنمایی میکنه پرنتر باید شکل و اندازی میشه. next میکنیم. فقط صرف حالت راهنمایی اسیر next کردن میریم. حالت رنگایی که استفاده میشه، بوتلا چه قسم باز شوه، چه قسم پرکاری شوه، تانکی تمام میشه نشان داده. باز هم next میگیم. کلش حالت راهنمایی است و چه قسم جابجا میشه دوباره سرپوشش تمامش بر ما نشان داده. این مراحل ما next میکنیم. بعدا باید کیبل وصل باشه، یک طرفش به کامپیوتر و یک طرفش هم به پرنتر، یعنی پرنتر در حال ارتباط به کامپیوتر باشه. بعدا next میگیم. در اینجا میبینید که میگه باید پرنتر روشن شوه. next میکنیم. در این مرحله باید پرنتر حتما روشن باشه. وقتی که روشن باشه خودش اتومات next ظاهر میشه، نمایان میشه. باز next میکنیم. بازم برای ما ببینید در اینجا واضح میگه که اگر تانوس پرنتر روشن نکنین روشنش بکنین. خب next میکنیم. next میبینید که لپتاپ میگه که در حالت وصل شدن به پرنتر است. next و next کلش مراحل راهنمایی است. بعد در قسمت میگه پرنت تست پیج، یعنی اگر میخواین که مطمئن شون که آیا نصب شده نشده یک ورق امتحانی آزمایشی پرنت کنین. بالای پرنت تست پیج کلیک کردیم. حالا میبینید در این قسمت میگه که پرنت شده رئیس. حالا یک ورق نمونه‌ای بر ما پرنت میشه. در صورتی که اگر پرنتر درست نصب نشده باشه همین ورق نمونه‌ای بر ما چاپ نمیشه که در اون ورق نمونه‌ای مشخصات خود پرنتر است. next میکنیم. و در بالا دو گزینه دیگه است، بخش ایزی و فوتو پرنت است و ایونت منیجر میتونیم ارزش تیک مارک کرده و اونا رو هم اینستال و فینیش. مراحل نصب در حال تکمیل شدن است. طوری که مشاهده میکنیم پرنتر به صورت کامل نصب شده. اوکی میکنیم و اوکی. اگزیت میگیم و در اخیر هم فینیش. این صفحه رو بسته میکنیم. میبینیم به صورت کامل پرنتر ما نصب شده یا نه. طوری که مشاهده میکنیم در این قسمت هم اسکنرش بود. میتونیم تا از ورق اسکن بکنیم با استفاده از پرنتر L382.